میزنید. میبینید به سادگی وقتی هم که برش میخوره خیلی خوشگل و یه دست میشه. ببینید خب حالا همه اینا رو 5 سانت 5 سانت میبرم و برمیگردم. آقا سلام عرض میکنم خدمت همه رفقای عزیز. قبل هر چیزی اگه از ستایی ما از داماسکوس نایفامون نخریدید لینکش رو تو دیسکریپشن میذارم، میتونید برید به وبسایت بخرید. یه تعداد کمی هم باقی بیشتر نمونده. بریم سراغ مواد اولیه و میخوام بهتون بگم چه غذای باحالی میخوام بهتون آموزش بدم. میخوام بهتون یاد بدم کباب ترکی رو با کمترین هزینه خودتون خونه بزنید، اما روی سیخ معمولی. یه کباب خوشمزه، یه مرینید خوب و عالی میخوام بهتون یاد بدم. اولین چیزی که میخوایم گوشتای اسلایس شده به این شکله. میرید بوچریتون اسلایس میکنه. اگه نه گوشت شلده رو میگیرید، چاقو رو میذارید روش، با دستتون به صورت ورقه های نازک میبرید. من برای اینکه تو فیلم صرفه‌جویی بشه این کارو کردم. این تقریبا 1 کیلو گوشت گوساله است که من گرفتم. بخواید گوسفندی هم میتونید بزنید، با شولدر، با رونش، با هر چیزی که خواستید. یه دونه گوجه فرنگی. به این چربی هم به انگلیسی میگن کلفت، چربی شکمیه. چربی پرده‌ای هم تو ایران بهش میگن. اینم از این نیاز به چربی داریم، البته نه این مقدار، من همیشه زیاد میخرم. خب بیایم سراغ سسا. ورچستر سس داریم، پاپریکا داریم، سنمن، دارچین، لیمون پادر، پودر لیمو امانیه، درای لیمون پادر و تایم، همون سبزی آویشن خودمون خوش شده، گرلیک پادر، پودر سیر و کیومن زیره و همچنین تخم گیشنیز و چیلی فلکس. خب اولین کاری که میکنیم، اینم یادم نره، نیاز به برای 1 کیلو 4 حبه سیرم داریم. اولین کاری که میکنم سیرامو میندازم این تو، گوجه فرنگی هم میره این تو. میبینید کار ساده ایه. میخوایم کوکتل بزنیم براتون. روغن زیتون به اندازه نصف استکان. این از روغن زیتونمون، بذارمش کنار و میریم سراغ باقی مواد اولیه. پاپریکا پادر یه مقداری زیاد میخواد، یه قاشق چایخوری پر برای 1 کیلو. دارچین نوک قاشق، تایم نوک قاشق، اینم سیر خوش شده است که اصلا طعمش متفاوته. درای گرلیک پادر بهش میگم، میتونید به راحتی تهیه بکنید. و پاکار اصلیش زیره، اینم از این. اسم اینم انگلیسیش میشه بلک درای لیمون پادر. اگه خواستید تهیه بکنید میتونید پیدا کنید، هم فروشگاه ترکی دارن و هم عربی، ولی من تو فروشگاه استرالیایی ندیدم. اینم تخم گیشنیز، فلفل چینی. این فلفل چیلی فلکس خیلی تنده و باید مراقب باشید. اینم نوک قاشق بهش اضافه میکنیم و میریم برای میکس کردنش. این شد مواد مرینیدمون. تمام این لوازمی هم که شما میبینید تو همه خونه ها هست. تموم شد. به همین راحتی، به همین سادگی. خب دیگه فیلمو نمیخوام قطعش کنم و یه دفعه براتون بگیرمش. این از گوشتا رو به این شکل میچینیم داخل ظرفمون و مواد مرینیدمون رو بهشون اضافی میکنیم.
یه مقدار دیگه ورچستر سوت بهش میزنم به اندازه 2 تا قاشق کافیه. ماساژش میدیم و میذاریم برای 4 ساعت میمونه داخل یخچال. 1 ساعت بعد مرینیت کردن میایید و نمک رو اضافه میکنید، چون اگه اول نمک بزنید مواد مرینیت رو خوب به خودش نمیکشه. اینه من نمک و فلفل سیاه. یه مشمع روش بکشید و بذارید داخل یخچال بمونه. حتی رستورانایی که کباب خوب میزنن گاهی اوقات میبینید 24 ساعت داخل مرینیت نگه میدارن. نیاز به یه شیشه داریم. شیشه این شکلی کوتاه بلند بستگی به سیختون داره. اینجوری درش هم سوراخ میکنیم به این شکل. میبینید این کاملا عقب و جلو میشه و میایم درش رو میبندیم به این شکل. ادیسون رفت کار اختراع. خب این از این کبابا رو که زدیم اینجوری فشار میاریم میزنیم، چون باید فشار بیارم عروسیخ میادش بیرون به این شکل. و زمانی هم که کبابا پخت خواستیم برش بزنیم نوک کبابا رو اینجا گیر میدیم، از بالا اینجوری برش میزنیم میاد پایین. من رشته درسی مکانیک خوندم، مکانیک خودرو خوندم. بعد اینجام که تو این کمپانی کار میکنم تا میخوان یه چیزی رو سنبلش کنم میگن جی فکر کن ببین چی میتونی درست کنی. حالا ما هم اینو درستش کردیم. البته رابطه تو مجهولی نیستش، ساده. این خوراک پایه است برای کباب درست کردن. حالا تو فیلم بهتون نشون میدم چی کار باید بکنیم. خب این از این. اینا رو به اندازه تقریبا 2 بند انگشت که میشه 4 سانتی متر میبریم. اینم میایم اینجا تقریبا 4 تا 4.5 سانتی متر اینا رو میبریم و سعی میکنیم برشه صاف بزنیم به این شکل. خب برش که زدیم اینا رو میذاریم کنار و آروم آروم لایه به لایه روی همدیگه میچینیم به این شکل. الان من یه دونه دیگر رو براتون برش بزنم و ببینید. حالا زیادم یه دست و یه میزون نشد مهم نیستش. این از این. البته این میاد رو این لایه، اینم میاد رو این لایه. اینا رو همینجوری میچینیم تا بالا بیادش. خب اینا رو چیدم ردیفی اومد بالا. حالا میام اندازه میزنم 5 سانتی متر هر طرفش باشه. اینو دیگه با اندازه و مجر گفتم بهتون که راحت شما هم این کار رو بکنید. دستتون رو میذارید و یه برش میزنید. میبینید به سادگی وقتی هم که برش میخوره خیلی خوشگل و یه دست میشه. ببینید خب حالا همه اینا رو 5 سانت 5 سانت میبرم و برمیگردم. خب اینم از این مرحله آخر و میایم به سیخ میکشیمش به این شکل. خب اینا رو که به سیخ زدیم بعد دیگه برای چی اینو گذاشتیم؟ حسابی روش فشار میاریم به این شکل. عینه خود کباب ترکی لایه به لایه بند به بند میره رو هم دیگه. این سرسده هم که میبینید پاپیان دیگه بزرگ شدن، الان فکر کنم 3-4 هفتهشون شده. خب حالا اینو من بعداً دوباره آرایشش میکنم و آرایش شدهش شما میتونید ببینید. فقط هر باری که چیز کردید باید فشار بدید به این شکل رو به پایین بیاد. داره کار ما کامل و آماده میشه. این تقریبا اگه 1 کیلو بگیرید فکر میکنم 7-8 نفر اگه بخوایم ساندویجش بکنیم پرسی نباشه 7-8 نفر میتونن به راحتی استفاده کنن. خب اینم از این و دیگه میریم پای گاز و باقی کارو بهتون نشون میدم. خب این مدلش رو من همه رو ضخیم زدم. حالا این مدلش هم نازک کردم. البته اگه نازکش بکنید آبش زود خشک میشه و آب گوش و چیز خوبی در نمیاد. ببینید اینا رو هم به این شکل میتونید نوارای 5 سانتی متری رو با بیفتک کوب بکوبید و آماده شدهش میشه این تقریبا. میبینید
به این شکل و نازک و نرم هر دو طرفشو بزنید و آماده کنید برای لایه زدن. این هم ببینید به این شکل میتونید ضربه بزنید منسجم ترش بکنید و لایه بعدی به همین شکل میاد بالا و هر لایه‌ای رو که زدید باید سعی بکنید که خب دیگه بکوبینش دیگه اگه میخواید همه رو به این شکل در بیارید. من یه مقداری این چربیه رو بزنم بره و اینم از این ببینید وقتی که کوبیده میشه کاملا منسجم تر در میاد. حالا دیگه اینا رو میچینم و میرم برای برش زدنش. خب این هم مرحله اول آماده شد. میریم برای برش اولش. میبینید باید کاملا روش برشته بشه. میذارم کنار و میریم برای برش اول. هنوز هم اینو ما لازمش داریم. اینو اینجوری برعکس میزنیم اینجا و شروع میکنیم برش دادن به این شکل. از بالا میبریم و کبابا رو میریزیم توی هات پنمون. به این شکل. خب اینا هم به این شکل تو هات پنمون یه تفت داده میشه و میره لای نون. یه کباب آبدار خوشمزه. این از اونی که دستگاه میزنه خیلی خوشمزه تر میشه. حالا برش اول که بخوره دیگه کباب خوشمزه تر میشه، چون برش اولش همیشه طعماش میاد بیرون ازش ولی برش بعدی خیلی بهتر میشن. این از این. بارون داره میاد فیل اینجا. هات پنمونم ببینید به این شکل بذارم کنار. اینا رو هم یه تفت میدیم و میره لای ساندویچ. خب این از این و یه تفت کوچیک میدیم. اینم برای یه پرس مشتی و لاتی آماده است. امیدوارم که تو خونه اینو درست بکنید و کنار عزیزاتون میل بکنید. کباب ترکی ما آماده است، خوشمزه و خوشگل. خب دیگه بیشتر از این مزاحم وقتتون نمیشم. بارون خیلی بدجوری هم بارون میاد دیگه. اینا رو هم بپزم و آماده کنم، ما هم بریم نهارمون رو بخوریم. دوستتون دارم، به خدای بزرگ میسپارمتون.